سلام دوستان، روزتون بخیر. من فرانک هستم و اینجا کانال فراندوخته. اگر اولین بار وارد کانال ما میشین خیلی هم خوش اومدین. کافیه اون آیکون سابسکرایب مشکی رو که اون بالا بزنین تا جزو خانواده ما بشین. اگر علامت زنگوله رو بزنین، هر وقت من اینجا یه پست جدید میذارم، آموزش جدید میذارم، خیلی سریع شما میتونین بهش دسترسی پیدا کنین. قبل از اینکه بریم سراغ آموزش یه نکته بگم. یادتونه من یک ماه پیش توی یکی از پست‌ها گفتم که برای کسایی که کانال یوتیوب دارن و اینجوری توی کانالشون حالا فیلم میذارن، یوتیوب یه شرایطی گذاشته که ما میفهمیم که از بین کسایی که همراه ما هستن، سابسکرایبرای ما، کیا توی اون یک ماه فعالیت بیشتری داشتن، کامنت میذارن، لایک میکنن، شیر میکنن ویدیو رو. خب این به من انرژی بیشتری میده که این کار رو ادامه بدم، آموزش‌های بیشتری براتون بذارم و یه لیستی برای ما میاره که به ترتیب از بالا کسی که بیشترین فعالیت رو داشته باشه اسمش رو برای ما میذاره. اینو یک ماه پیش گفته بودم و توی این یک ماه گذشته یه خانمی به نام مهسا نجات ثابت، اگر اسمش رو درست گفته باشم، بیشترین فعالیت رو توی کانال ما داشته با لایکاش و کامنتاش و شیراش و خیلی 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 ازش ممنونیم به خاطر انرژی مثبتی که به من میده، به خاطر فعالیتی که داره توی کانال و بابت همین خواستیم یه هدیه‌ای بهش بدیم که اونم میخوایم یه دوره جامعه فراندوخت که ارزشش 10 میلیون تومنه به صورت رایگان بهش هدیه بدیم. حتما زیر این پست برای من کامنت بذار تا بتونم بهت هدیت تقدیم بکنم. شما هم اگر دوست دارید که جزو برنده های ماهای آینده ما بشین، کافیه که پستای ما رو لایک کنید، شیر کنید، کامنت بذارید، به من انرژی بدین، به دوستاتون پیج ما رو، کانال ما رو معرفی بکنید و همراه همیشگی ما باشین. بریم سراغ آموزش امروز. آموزش امروزمون بچه‌ها یقه آموزش الگوی یقه انگلیسی جدا یا دو تیکه است که خیلی تقاضا برای آموزش الگوش بالا بود. امروز ما آموزش یقه انگلیسی دو تیکه یه مقدار ساده تر رو داریم. اگر دوست داشتید یه مقدار حرفه‌ای ترش رو هم در جلسات بعد حتما کامنت بذارین که بدونم بهتون آموزش بدم. یقه انگلیسی از اون یقه هایی بوده که از خیلی سال پیش بوده و همچنان هم خواهد بود، چون یه یقه کلاسیک خیلی شیکه که اول با کت‌های مردونه اومد و بعدا وارد لباس‌های خانم‌ها هم شد. یقه انگلیسی دو تیکه به خصوص بیشتر برای کت‌ها، پالتوها، مانتوها و گاهی هم برای شومیزها و بلیزها استفاده میشه که بعضی وقتا اسمش تغییر میکنه. مثلا یقه بلیزر هم پایه یقه انگلیسی رو داره، یقه انگلیسی جدا رو داره که بعدها به اسم یقه بلیزر معروف شد. امروز ما میخوایم یقه انگلیسی دو تیکه یا جدایی رو به شما آموزش بدیم که بازی یقه‌اش از خط سینه بالاتره. بازی یقه یعنی چی؟ یعنی این مقداری که از گودی گردن من تا اینجا تا بدن من مشخصه میشه بازی یقه. یعنی وقتی شما میخواید برای خودتون یا برای مشتریتون الگوی یقه انگلیسی بکشید، این اندازه رو نیاز دارید. این اندازه با شکست یقه فرق میکنه. ببینید شکست یقه میشه اینجا، جایی که ببینید یقه من برگشته، اما اینقدر یقه من باز نیست. چون خیلی وقت بچه‌ها فکر می‌کنن شکست یقه‌شون که تو الگو بزرگ میشه پس یقه‌شون همونقدر باز میشه. نه، ببینید شکست یقه میشه این قسمت تا اینجای من اومده، می‌بینید، اما بازی یقه من تا اینجا اومده. اینقدر الان اختلاف فقط توی همین یقه کوتاه داره. یقه انگلیسی هایی که از خط سینه بالاتر شکستشون معمولاً برای شومیزها و بلیزها و قبلا ها برای کت و پالتو هم استفاده میشد، کت، پالتو، مانتو. اما الان توی سالهای اخیر معمولا برای کت ها یا پالتو ها یا مانتو ها یقه انگلیسی هایی استفاده میشه که شکست یقه بیشتره، یعنی تقریبا تا خط کمر میاد. خیلی شیک‌تر میشه یقه انگلیسی برای پالتو یا کت وقتی که شکست یقه بازتر باشه. ما امروز فقط در مورد شکست یقه ها یا بازی یقه هایی که بالاتر از خط سینه است آموزشمون رو انجام میدیم، چون راحت تر و ساده تری. توی وقتی که شکست یقه بزرگ میشه تا خط کمر میاد، یه سری نکات رو باید توی الگوتون رعایت کنید که خیلی یقه قشنگتر و نشست بهتری داشته باشه. یقه انگلیسی دو تیکه رو بچه‌ها ما روی الگوی اولیه
انجام میدین. حالا این الگوی اولیه شما میتونه الگوی آماده باشه، میتونه الگویی که خودتون کشیدین باشه، فرقی نمیکنه. هر متدی که کار میکنید میتونید از این الگو کشی یقه انگلیسی روش استفاده بکنید. الان امروز تو این جلسه الگو کشیش رو بهتون آموزش میدیم. انشالله که توی فیلم های بعدی، توی یکی دو تا فیلم بعدی برش و دوختش رو هم که نکات دوختی داره براتون آموزشش رو میذاریم برای کسایی که یقه انگلیسی دو تیکه یا جدا رو دوست داشتن یاد بگیرن. بریم با هم آموزش رو ببینیم. خب بچه‌ها، برای رسم یقه انگلیسی اولین کاری که باید بکنین، چون توی متدی که ما کار میکنیم یقه لباسمون رو توی حلقه گردن جلو و پشت خیلی کیپ در نظر میگیرین، حتما باید یه مقدار باز کنید یقه رو. تقریبا 1 سانت از سرشونه بچه‌ها قبل از این که حتی یقتون رو طراحی کنید و 3 سانت از حلقه گردن، 2.5 تا 3 سانت هم از حلقه گردن باید بچه‌ها یقه رو باز کنید، بعد شروع کنید یقه انگلیسی. این یقه که الان در حال حاضر داریم خیلی کیپه برای اینکه یقه انگلیسی روش طراحی کنید. یادتون باشه اگر این کار کردید حتما از یقه پشت هم ببینید از سرشونه 1 سانت و از بیخ گردن 0.5 سانت حتما باید این کار رو برای پشت هم انجام بدید. چرا؟ که یقه پشت و جلو تو قسمت سرشونه با هم دیگه یکی بشه، یعنی سرشونه پشت اون وقت اضافه نداشته باشه. پس اولین کاری که میکنم ببینید یقم رو باز میکنم به اندازه‌ای که بهتون گفتم. اما اگر شما متدی که کار میکنین یقتون طراحی اولیه‌اش یقه خیلی کیپی به شما نمیده، احتیاجی نیست که این کار رو انجام بدید. خب بعد از اینکه یقم رو باز کردم به این حالت، حالا میخوام برم یقه انگلیسیش رو طراحی کنم. اولین کاری که میکنم اینه که در راستای خط سرشونم بچه‌ها، خط سرشونم رو امتداد میدم در همون راستا. چقدر؟ به اندازه 2 سانت. 2 سانت میام بیرون، 2 سانتی متر. خب و بعد دگمه خور رو باید در نظر بگیرید. دگمه خور بسته به اینکه الان دارید برای شما چه لباسی درست می‌کنید. حالا این لباس ضخیمه مثل پالتوه یا لباستون لباس ظریفیه مثل مانتو، اندازش فرق می‌کنه. هرچی لباس ضخیم‌تر اندازه دگمه خور بزرگتر، هرچی لباس نازک‌تر اندازه دگمه خور کوچیک‌تر. ولی دیگه کمتر از 2.5 دگمه خور نداریم. از 2.5 شروع میشه تا نصف فاصله سینه دیگه، تا نصف این فاصله میتونید شما دگمه خور بدید. من الان اینجا دگمه خورم 3 سانتی متره. خب از قسمت حلقه گردنتون، از این قسمت تقاطعش با CF به اندازه بازی یقتون باید بیاید پایین. بازی یقه یعنی اون قسمتی از بدن شما که دیده میشه، یعنی 2 تا یقه سمت چپ و راست وقتی اومد روی هم دیگه، اون قسمت از بدن شما که دیده میشه اسمش بازی یقه است که دیگه بستگی به خودتون داره. مثلا 10 تا 12 سانت میاید پایین. خب اگر این بازی یقتون تا خط سینه بود، به خط سینه تا نرسیده بود، خیلی احتیاجی به لقی نداره، خیلی لقی نمیده. ولی اگر از خط سینه رفت پایین به سمت خط کمر، برای کتایی که خیلی الان مد شده و بازی یقه تا خط کمره، حتما باید روی این خط شکست لقی بگیرید. خط شکستم رو میام وصل میکنم به بازی یقم. یعنی چی؟ یعنی خط شکستم رو به این حالت میذارم، خط کشم رو از اینجا وصل میکنم به بازی یقه و امتداد میدم تا دگمه خورم رو قطع بکنه. بچه‌ها نترسید که الان اومد تا اینجاها، این بازی یقه نیست، تا اینجا بازی یقه، چون 2 تا یقه قراره بیاد روی هم دیگه. بعد این ماژیکش خوب نیست، بذارین عوضش کنم. خب بعد همین خط شکست یقه رو از اینجا باید امتداد بدم به سمت بالا. چقدر؟ به اندازه دور یقه پشت. ببینید وقتی یقه پشت رو باز کردم بریدم، اینجا رو با متر ایستاده اندازه میزنم. هر چقدر که بود همینقدر باید امتداد بدید به سمت بالا. متر ایستاده رو به این حالت میارم میذارم روی قسمت گردنم به این حالت. ببینم چقدر این بازی. الان برای من تقریبا 10 سانته، 9.5 تا 10 سانته. پس همون مقدار از این بالا میرم، از همین خط شکست یقم در امتدادش، یعنی خط کش رو ببینین جابجا نمی‌کنم. همین رو در امتدادش همون 10 سانت رو بالا میرم، 9.5 تا 10 سانت به این حالت. درست شد؟ پس به اندازه گودی گردن پشت، به اندازه‌ای که باز شده گردن پشت میرم بالا.
وقتی رفتید بالا بچه ها الان این خط ببینید 9.5 تا 10 سانته. من یه 2 سانت میرم اون طرفتر به سمت چپ میرم. خب به این شکل یه نقطه میذارم. حالا میخوام یه خط شکست جدید در این راستای امتداد این بکشم. فقط باید حواستون باشه که این اندازه با این اندازه یکی باشه. الان ببینید خط کشمو که میذارم این تقریبا 9.5. همینو کج میکنم تا 2 سانتم برسه، همین 9.5 باشه. ببینید یعنی اینجا میشه و اینو میکشم. درست شد؟ پس چیکار کردم؟ پس اندازه این رو انگار که 2 سانت چرخوندم، انگار که اینو اینجا نگه داشتم. خب و اینو 2 سانت چرخوندم بردم اونور به این حالت. ببینید هر چقدر که این اندازه هست همینقدر رو 2 سانت میبرم اون طرفتر و خط جدید میکشم. بعد به این نقطه جدید که رسیدید بچه ها خط کش رو باید به این حالت بذارید و عمود بکنید. ببینید الان خط کشم حالت گونیا داره، یک سمتش به این ضلعه، یک سمت دیگهش باید عمود باشه بر این، یعنی به این حالت. نگاه کنید 3 سانت اینجا امتداد میدم، اینجا یه زاویه قائمه من میخوام. خب و بعد دوباره همین خط رو دوباره باز عمود میکنم به این سمت، یعنی امتدادش میدم به چه سمتی؟ به سمت مخالفش. از این نقطه به اندازه 5 تا 7 سانت میتونید شما امتداد بدید. نگاه کنید یعنی یه 3 سانت اینجا دارین برای یقتونه، خب یقه پشتتونه و از این نقطه دوباره من به اندازه 5 تا 7 سانتی متر بستگی به پهنای یقتون میتونید این رو امتداد بدید به این حالت، به این سمت که 5 سانت معمولا بچه ها کافیه که در نهایت این میشه 8 سانت. اگه یقتون خیلی پهن بود و لباستون مثلا پالتو بود، آره میتونید یه مقدار بیشتر هم بیایید. خب این نقطه جدید رو نگه میدارم. حالا میام توی این قسمت خط فاصل CF و گودی گردنم. از اینجا به اندازه نیم سانتی متر میاییم بالا، نیم سانتی متر به سمت بالا اومدم. وقتی به سمت بالا اومدید بچه ها یه خط صاف میکشید. ببینید یه خطی اینجوری خدچین توی این راستا به این حالت، انگار که عمود بر دگمه خورتونم هست. میبینید یه خط میکشم. خب هر جایی که این خط من فاصلش با گودی گردنم 1.5 شد اینجا رو پیدا میکنید. ببینید نگاه کنید الان این گودی گردنمه. خب این همین خطی که کشیدم، الان این خط کش رو میذارم همینجوری میرم جلو. اینجا که رسیدم میبینم فاصله بین این گودی گردن و این خط بچه ها شده 1.5. پس این نقطه رو به دست میارم. اینجا این نقطه برای من مهمه، جایی که فاصله بین اینجا شد، فاصله بین گودی گردنم و این خطی که نیم سانت اومده بودم بالا بشه 1.5 سانتی متر. این خط رو که به دست آوردید، این نقطه رو که به دست آوردید بچه ها وصلش میکنم به همین نقطه‌ای که نقطه صفر حلقه گردن و خط CF همه. این خط رو ببینید یه خط صاف میکشم، در اصل گودی گردنم و از حالت گرد دارم به حالت صاف تبدیلش میکنم. پس از اینجا به اندازه نیم سانت رفتم بالا، یه خط صاف کشیدم. هر جا که این خط صاف با گودی گردنم 1.5 سانت فاصله داشت، یعنی اینجا 1.5 سانت فاصله داشت، من نقطهش رو پیدا کردم و این خط صاف رو به این حالت رسم کردم و بعد از اون نقطه بچه ها خط صافی میکشید به این نقطه‌ای که قبلا داشتیم به این حالت. درست شد؟ این تا اینجا. حالا میخوام به اندازه پهنای یقم هم ادامه بدم و دال یقم رو رسم کنم. همین خط رو بچه ها میتونید تا 10 سانت از این نقطه 0 تا 10 سانت امتداد بدید. همین خط رو تا 10 سانت میتونم ادامه بدم، 8 سانت 7 سانت هر چقدر که بخواین تا 10 سانت میتونید امتداد بدید. این رو میارم اول وصلش میکنم بچه ها به شکست یقم. این تیکه پایین یقه انگلیسی من تا الان آماده شد. خب از همین قسمت، از این نقطه به اندازه‌ای که بخواید
پهنای دال یقتون باشه میتونید داخل برید. 5 سانت، 6 سانت، 7 سانت، حتی 8 سانت، 9 سانت، 10 سانت، هر چقدر که بخواید داخل میرید. من الان 5 سانتی متر رفتم بالا. از همین نقطه هم به اندازه 5 سانتی متر بچه وقتی که اینو به شکل مثلث متساوی لحظه، یعنی هر چقدر اینجا رفتید تو، اینجا هم همونقدر برید تو و رسم بکنید، بهتون دال یقه خوشگل تری میده. ببینید پس هر چقدر اونجا آمدم تو، اینجا هم همینقدر اندازه 5 سانتی متر اومدم بالا. حالا فکر کنید من باید این رو به این خط وصل بکنم. درست شد؟ اول میام یه نقطه‌ای که به دست آورده بودم رو با یه خط صاف وصلش میکنم کمرنگ و بعد بچه ها ببینین از این خط رو تقسیم بر 2 میکنم. خب هر قسمتش هم تقسیم بر 2 میکنم. از این قسمت به اندازه 2 تا 3 میل بچه ها میرم داخل، از اینجا به اندازه 2 تا 3 میل میام بیرون. پس اول یه خط فرضی کشیدم و بعد فرض کردم که برای اینکه کارم قشنگ تر باشه به اندازه 2 تا 3 میل اینجا رو رفتم تو به این حالت. میبینین؟ برای اینکه این قسمت یقتون شیک تر بشه برشش. و بعد به اندازه اینجا 2 تا 3 میلیمتر نه سانتی متر اومدم بیرون. ابتدای کار رو هم که حتما باید بچه ها قائمه رسم کنید، یعنی اینجا یه زاویه قائمه میخواد. پس این میشه بچه ها ببینید، این میشه تیکه بالای یقه انگلیسی من، یعنی یه مقدار اینجا شیب به سمت داخل و یه مقدار کمی به سمت خارج داشته باشه. این شد الان یقه انگلیسی جدای من. فقط بچه ها چند تا نکته رو باید حتما رعایت بکنید. اونم اینه که وقتی که میخواید این یقه انگلیسی رو جدا بکنید، این تیکه کارتون میبینید، این تیکه مشترکه الان هم توی این قسمت بالای یقه هم توی قسمت کار اصلیتون. حتما باید پوستی بشه، یعنی نمیتونید اینو یا بندازید روی این سه گوش رو یا بندازید روی این. هم باید وقتی که میخواید قسمت بالای یقه رو پوستی بکنید این توش باشه، هم وقتی قسمت کار اصلیتون رو میخواید جدا کنید این توش باشه. پس مجبورید یکیش رو پوستی بکنید. نگاه کنید من الان دورش رو با 2 تا رنگ مختلف رسم میکنم به صورت خطچین که شما ببینید چجوری باید پوستین کنید. نگاه کنید تو قسمت بالای یقتون این قسمته، یعنی قسمت ببینید این قسمت. درست شد؟ این قسمت بالای یقه است که در میارید پوستیش میکنید. ببینید این روش افتاد. قسمت اون سمت کار، قسمت کار اصلی هم دوباره بچه ها همینه. نگاه کنید میبینید این میفته دوباره روش. متوجه شدین؟ برای همین چون یه تیکه مشترک داره حتما باید بچه ها این قسمت کار رو پوستی بکنید. برای سجاف هم حتما از این قسمت کار به اندازه 5 تا 7 سانت میرید داخل، علامتش رو میزنید. از ابتدای کارتون هم به اندازه 5 تا 7 هر چقدر که بالا رفتید داخل، از اینجا میرید داخل و این رو ببینیم به این حالت تا یه جایی صاف میایم و بعد از یه جایی ببینیم به این حالت. این میشه قسمت سجاف کارتون. خب بچه ها بعضی وقتا توی بعضی از آموزش ها شما دیدین که میان میگن توی قسمت سجاف یا تو قسمت بالای یقه بهتره که این قسمت و این قسمت کار و این قسمت سجاف رو شما بیاین قسمت رویه کار رو یه چند میل بزرگتر بگیرید، به خاطر اینکه اون باعث میشه که قسمت رویه کارتون به زیر سوار بشه. اینجا هم همینطور میان میگن مثلا اگر که این کارتون نمیخواین قسمت رویه کار رو برش بزنید، بذارین کاغذ بیارم پوستی کنم بهتون نشون بدم. فکر کنیم بالای یقه رو من الان میخوام در بیارم به این شکل. ببینیم
درست شد؟ خب وقتی که میخواین از این بعد 2 تا در بیارم دیگه بچه‌ها، اینجا رو دلای بسته است. خب یه دونه زیر کاره، یه دونه روی یک کار. خیلی وقتا پیش میاد که میگن قسمت روی یک کار رو بچه‌ها بیاین به اندازه چند میل این قسمتش رو بزرگتر بگیری که روی یک کارتون شاید توی آموزشایی دیده باشین. این قسمت دلاشکنه، این قسمت و این قسمت که سوار بشه بچه‌ها به کارتون به اندازه 2 میل قسمت روی کار رو سوار بخوایم بکنیم، این حالت اون دوخت بره داخل و دیده بشه. هم میتونید این کار رو بکنی، هم میتونید موقع دوخت این کار رو انجام بدی، یعنی موقع دوخت با یه تکنیک دوختی اون رو سوار بکنید به کار. قسمت سجاف هم همینطور. بذارین سجاف رو هم پوستی کنم تا بهتون بگم. خب اینم بچه‌ها ببینید اگر قسمت سجاف من باشه، خب قسمت سجاف هم همینطور به اندازه 1-2 میل توی خط شکست تا قسمت بالای سجاف فقط 1-2 میل بچه. حالا من بیشتر دارم میکشم که شما ببینیم. به این حالت سجاف رو بچه ها یه مقدار بزرگتر میگیرید، قسمت سجاف یا اون دست روتون رو بزرگتر میگیرید که مخصوصا توی پارچه های پالتویی خیلی این امر مهمه. خب این قسمت سجاف رو هم در میارم، قسمت بالا رو هم که در آوردیم قسمت کار اصلی رو در میارم و تیکه ها رو بهتون نشون میدم. بچه‌ها تیکه های ما آماده است، سجاف، تیکه بالا یقه و تیکه کار اصلی که از این باید 2 تا رو دلای بسته در بیارید، از این هم روی دلای باز و کار اصلیتون که احتمالا بچه‌ها دوختش رو هم انجام میدم و تو آموزش های بعدی چون خیلی طولانی نشه دوختش رو میذارم. یقه های انگلیسی که بالاتر از خط سینه باشن بازیشون یا شکستشون معمولا قدیمی ترن. یقه های انگلیسی جدید که روی کتا و پالتوها اعمال میشه خط شکست بچه ها تا خط کمر هم میاد. خب یا بازی یقتون تا 3-4 سانت بالاتر از خط کمرتون میاد. مدل یقه های بازتری هستن، اونها یه قلق های خاصی دارن که یه مقدار با این فرق داره چون یقه خیلی باز میشه و وقتی یقه خیلی باز میشه باید حتما یه تمهیداتی در نظر بگیریم، یه کارایی روش انجام بدیم که یقمون ول نشه. که اگر دوست داشتید اون مدل یقه انگلیسی خیلی باز رو هم براتون آموزش الگوسازیش رو هم میذارم، اگر دوست داشتید حتما بهم بگید.